صابره سنة صابره صابره دسته با داخل صابره صابره دست داخل ده دست دست صابره هاي في شانس كويس بعد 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 بيطلع شاسي ندار مو بتري على عم تسكنوا هو يرجع دار ده بايده مش دار دار والله ما تقدر تشكي دار اظن هبيض لي مال سامي كده خلاص وين بيه انا مو اساسي هذا بيدا yaptı. آه خیلی داخلی شاید جت کار کنی؟ نه جد یه خورده داخلش داره این طرف با جت بزن تمومش کنیم البته با یه اتاقی خب وسیله داخلش فعلا همش یادزیم بده تا بعد الان بده داخلش لاس کنی باید دوستو یه اتاقی بود زفتش باشه فعلا یه وسیله زن که چشنه لی بیام میدم دارم بی خالی من دست پای زن شو کمی تشتی تیله جت سله من شوی گوشه شنه لی بیام این گوشه ایرد زمش که بلیزیم شو لو زاده هر چی بری شو انچی آه شنه چی زاده هم بیروش صابیره
سنه صابی خینم صابی دسته صابی سنه و داخل میاد صابی ده کرو صابی وای مار صابی ده مار زنشه اوه کرو مار biri genau das kırdı nerede مار سكني دست داخل ده مار سخته سيكو مار سخته سيكو دست من دست صابی چاش وای چاش کردی ها خانم چاش من دکتر بیان خبر ها دست نیش زیره سمینه بویه یه توی باش بالا وای الان چیکارش کنیم خبر زور زنه گرامی حوز اولا هم بتی مار اقرب مثل زمیو بویه وای این خنش حواست بویه زنه رو خبر بزنه دوباره مار سختیه پا من بیش تایزنه بیای بان پا تایزنه بیای بان پا تایزنه چاش کنیم ها چی کنیم بقار ها چاش کنیم خان رو درد کنه ها برادر تامون بیار مدر الان چاش کنیم مالی از سمی بوی خیلی خطرناکه ها نانی بالا چاش کنیم مگه الان چه زیری شکل انده جون داره جونی میبره بی حسابی نه حالا جون داره آزکا جون داره بیار شدر وای چاش کنی کارگر بدبخت بیچاره سیتان یا قوی مارکو وای چاش کنی ها دکتر بیارم همون دایدار شما سیمو شما هاشا دوری؟ ها شما های دوری زنه بزنی؟ اون آنتن نیری اصلا هیچ دیدی برای؟ تو باید برای بیارش تا میره کنه باید دست چیز یه دست ماله میشه بوندای موچن بوندش باید چیز زن نکشه بالا بقشه بالا انده دست چکشه بالا بیره نه بوندش موچن بوندش دستشه بانیشه بالا دست بیا بالا آیا سه بالا چیز زرش نکشه بالا اگر میشه نبی وای چیز زر نیا بالا اونش که در داره وای بیدار تشکر در داره بدبخت سارا و یه سیمای کاری انجام به مار کوه بیشتر الان دو خواهش دیر شرم بیبارم ستای خوش خشب برام آمد دویتل با هم میرو نونو والا تشکر تیگو چکنی تو بهتر دو در داره بدبخت تشکر از سمی نبوی تو نیست استابلم الان دویتل بردارم بیارم تو دیواش یواش بره موبایل منم کره دقیقا داخل صادر بیارش دابلم آنتنی زایج دون اورژانس بیاید دقیقا یارش دابلم زنگ دون آنتنی ریرسه ریزاش خط بره باشه می ازالی هم یاد حواس داشت بوی کلی زر شبایته نامک خوب نان نزد سمینه بوی خوبه گل نان بزنی در زا باش تموم بی سخت ماری ببین باید سزبلم شهر باید بره بوشی آنتنی رسه خود برای آنتنی برای شاه همون دویدر بی بعد همون دویدر چون من نه مدواچه بابا من ماشی چی بینو یانه اوی چی شانسی بچه مدوا
وای وای بدبخت دست دراز رو سکری سر که الان من دوی تو یارو زیتر راحت زیتر برای بهتره باش پیسی شانس کوه بچه بدبخت داده این بدبخت بیچاره هیچ کسی نداره مو بهتره الان رو سکنم خب این بدبخت دوایده نه تو نماجی هیچ نیست ماجی هیچ نیست ماجی ماجی نه چند ناراحت تو بیسی جوری ماجی نه تو هیچ نیست الان دکتر یاد الان یا زنگ لان دو زنگ زیبا الان یا به اورژانس نه تصمیم بلند تمام میشه بهتر زنگ زدم یا بهتر در دال بر ساعت کسی نداره چه بدانش برس خیلی کن سمی بویست چه مار سمی بیره زون داشت بسن حالا چند قدم منتظر است اورژانس الان دکتر خوش یایدونه زنگ زدم دومه خط داد او بریم خطی نه بس الان دکتر بیای سلام بیایی طرف هرچی زنگ زدم گوشی ز آنتنی را تا دوم آنتن دام بالاخره بس از اون ها بیا ببینیم مارس از سمی بیاره یه رفت تو قانه خواستکارش انجام بده مارزش دستشه؟ ها اینه؟ ها بلادش که تا بزنم شو بزنم چی ما بجیم چی ما بجیم باش بلادش خدا سریدم پایه در داره؟ در داره سفاره سر فتحه بدبخت موزه سلی زخم مارش که فعلا هستاره نیشه زاینش سمیس انگشتی هستش مارکو هیرونه بیا بودن هست سمی بیاره مارکو رو تو منت سمی اینه؟ مار سختیه نه به نظر سمی نیست این ما سمی نیست نه سمی خب نه دیگه نه؟ یستم والا من یه مساجد داره زنی سری باباش بیمارستون انا درستش چه چیزی رو میگه دستش بینه بس ماش گفتم یه وقتی زن بازش خوب شده بازش میکنه بشوری یا الان یه دیگه چم آب جان بیا درستش کنه تمیز
صحبت نمی‌کنین؟ نه بدبخت لاده بدبخت می‌باستی به کار کنی من شانس پیزا شانس بخاطر تهمه او چیزه ما رو اشتره همه چیزی زمین بری ما رو داخل حوض او بی زمان دوجی دست باش صدا خوب میشه درد دارد زود باش زود باش نوجی نوجی دست یا برش بیمارستان الان صبح نه حالا ما یه سرم بشی میزنیم این دردش هم بشه مستچهش خیلی بزنیش نه باباش بیمارستان ما رو که بابا نمیبینی این شیشه با خوش برش بده میتونی باید برش بده آزمایش تیاش بده خوب میشه دست بر دست بر حالا درد احساس شده میشه دست در نکنه بزرگی مهرمه در دفتن گناه داره حالا میشه سمینه بی خوشگلسی ولی اطمینان کاملی بریمش بیمارستانش بهتر خوب میشی نکن خوب میشی درد داره زبونشن میجوری صحبت کنه چی؟ باش اسمش چیه؟ ایسا نباشی نباشی سایی
بری چند سال شه؟ نه 40 سالشه. خانه اپراتور دونسته 40 سال شه؟ ها. بس آزاد دیدم دار بشه سونم طوری نیست لازم نیست اسم چه بنویسی. خب باشه نه من یه مقدار دارو دارم. فقط یه آزمایشی بنویسیش چه هم دا خود برم شما برو میش بیمارستان آزمایش چش بیاد. باشه من به تاپما داد. نه باش می‌نویسم کلمات کلمی. ما تو با مصرف که دستش برمش به شهر بیمارستان. باشه دردتون میشه. خیلی ما رو بمیشی چیز بریش. باید ببین که آزمایشش بگیری. خیلی شیشه بچه بایم سیم موقع آزمایش های لازم احتیاط داشت بگو بفهمید سماری بستازیش. شیشه جرش نه این کوچیکه. یه بزرگتر باشه. خوبه. دیگه خوبه یا آره میخوره. اینو خالی کن. بهتره بچه چیزه زیاد بهتره بگیره یا میکا با آب هست. بذار داخل. به آزمایش الان حالش بهتر شده. بهتره بگیره سیزن چیزایش سرم بهتره دردش آروم شد. مارکو کجا بود؟ تو تا این حوز خاطری او این حوز داشت خناچ بین کارش او بیار تو جت درست تا این حوزش اینجا بوده؟ ها. خب یه تشنهش میخواست آب بخوره. به خاطر این بخاطر او آب داشت چشمه من. خناچ بین چیه نه ستوری بود بازم خدا را شکر که بهش غم شده. ببین چی میشه. اگه حالش بخیره باید ببرمش بیمارستان. ولی اگه خوب شد خودش اینجا وایس. میتونی باید صحبت کنی؟ اما باش بیمارستان بهتر است آزمایش چش بیجله. حالا سی اطمینان کامل. اطمینان کاملی بریمش چون آزمایش اج بیاد خوب یارمش. تا با این سلام میتونی ببریمش. بس رو بچشه یک چشش سلام 20 دقیقه تا ببریمش. فاطمه بشه. مشکلی نیست چه با می سرم بریش سرم درا. چیکار داره خیلی سرم ها با می سرم بی بهتر از تبلسی میشه این بیمارستان بهتره. وقتی تو مسیر بعد از سلام سوزنش در میاد اذیت میشه. های من حقیقتا کافیه دارش. سه واضح بود بیمارستان اطمینان کامل. در داشت دست بچه بده. باید آزمایش کردی بهتره دست بده.
زباله داری؟ آه داریم دفتر دیواله اینو بذار داخل یه ساعت کسی سریع تا خراب نکن. خب باش تابی خوبه زي بقى تبجي بلانش بدنش ای چه ترسان بی حالو بگیدن اترام بیا بیارسون دامیز دربارش اطمینان بهتره حالا خشتر ربط اون ما رو اول داد تا اون ما بی زحمته میری میتونی به داوید خانم بله نمیخوای بیا اوجان هم بذار لب زاده وای میسه خودم میبریمش آها باش حاضر مادر بزرگ ها باش من بعدم اصلا وسیله‌ش آماری کنار بوده خانواده‌اش سن با شما تو پاش زنگ زدی با زنگ بزن باش باش ممنون الان بعدا ما بعد به خانواده‌اش وسیله‌ش من تصدق کنم بسون برش برم سی آزمایش چلیش خراب هم چیزیش نبود نه مارش سمی نبیم چی گفتم مار ها اویه خیلی اوی خیلی نیستن سمیه رو سیاه بشناچ نه سی اوی آیت داخل صادر نیای هوای جرمه یا اوی خیلی نیستن مواقعی که می ایران نیستم احتیاط که وقتی عبوری دوربر خود سیگس که الان او چشمه 40 ساله او چشمه عطبی درست خوبی خشه دار برای خشن داره مار اقرب همه تدر هیزه می بود مالا ترسو خونه نمیدونم من با قش خیلی اوورداری باری اول چند سمه او حوزنی خواب باری مار یا منش او خیلی سمی و بیست نه روزی نشم بشه فقط او شیلنج همو او سالمه خاصی مصرف سیمان جتسی خاش اینطوری به الان سکه تمام خزندیه لوکیله مثلا میکنه تا مشک یای داخلش الان یه مش کردیم همینه گالا ما را بیشتر سه میای دینا ایران همین مار سختش چایی بس خب ببین ما را به خاطر همین میای اون بوده ده حواست زم کو کلی وقت اوورداری شباب واسه بیشتر بشه شویده نه خواستم بیاری او بری و روز او بری ذخیره کنی به داخل صادر باشه دیگه خدایا شو نه سمی بیانده ای بدبخته که نه مارچ ته اوهای سمی نیست ما را سمی نیام بیشتر می دوی دور جو سمی نیست که فقط به خاطر چخوام برای آزمایش رو انده می دارو یاد سیل هستش خود آزمایش رو خواست این اسم جت سوینا بزن این طرف دیواره
لباسدن که بوسسیم قشنگ بتینی شو من لاشوام مثلا این درختان حواست خاطر روی درختان همیشه چی خمیشه این وقت هوا گرمه سی خمیشه داخل این قار و این رو دیجه بیشتر خاطر این خمیشه این سالان زبطه بجیره الان اوجه هوا ما باید دنبال کایلش سخش تینا خملان نه باید دم میدش بدی کایل بیمارستان جلش دندان آدرس بیمارستان سی پیامک چلده بابا
حالا دا مراقب بود که او زنجار مراقب بود که ما رو چیخ کن دا زیار دار خدا دنبالی برزن گیرا داره. خب فعلا تا بلا مراقب میشه من اگه گتسش من دکتر گتس شاید هم مرخصش کرد باش. خدا سلام. با خداحافظ